سلام، امروز قراره با هم بریم به جایی فراتر از سیاره ها و ستاره ها، جایی که اسطوره فیزیک و سینما به هم میرسن. از مفهوم زحل و موج گناه کیهانی تا تحلیل عمیق فیلم سولاریس، اثری که روان انسان و کارمای کیهانی رو به تصویر میکشه. تا حالا فکر کردی که شاید گناه اصلا فقط یک حکم دینی نیست، بلکه رمز و موجی برای تولد ما در چرخه های کیهانیه؟ یا اینکه شاید سیاره زحل واقعا استاد سختگیر روح توه؟ امروز با یه گفتگوی متفاوت و تحلیلی با هم سفر میکنیم از اسطوره تا سینما. آماده ای؟ بعد نیست اول بدونیم زحل یا ساترن چی هست اصلا. همون ستاره بردباری یا پدر زمان هستش. توی اسطوره‌های یونانی زحل به نام کرونوس نگهبان زمان و محدودیت هاست، همونی که بچه هاش رو میبلعید تا زمان براشون تموم نشه. در علم زحل ششمین سیاره منظومه شمسی و با اون حلقه های شگفت انگیزش نماد محدودیت و دایره بسته است. اما توی متافیزیک زحل معلم جدی و کارماییه، نیرویی که مرز میذاره، عرصه رو برات تنگ میکنه، خفت میکنه تا بالاخره یاد بگیری مسئولیت رو گردنت بگیری. اون لحظه که حس میکنی این زندگی تکراری، راه‌ها بسته است یا اینکه باید خودتو با همه گره‌هات روبرو کنی، اون لحظه ها زحل داره باهات کار میکنه. فکر کن موج گناه سین فقط خطای اخلاقی نیست، بلکه همون موج سینوسی، سین ویو، موجی که کل هستی رو حرکتی و ارتعاشی کرده، از شب و روز تا قاعدگی ماهانه تا چرخش کهکشان. همه بر مبنای یک موجن، بالا و پایین، تولد و مرگ، حضور و غیبت. مرز و محدودیت چرا لازمه؟ چون تجربه و رشد بدون تلاش و رنج و عبور از موج‌های سخت بی‌معنیه. زحل همون استاد بزرگ کارماست و هر چالشی که تکرار میشه، هر درد و رنجی که باز بیدار میشه، یادآور همینه. باید از دروازه زحل رد بشی تا به مرحله جدید آگاهی برسی. اینجا سولاریس وارد میشه، یک فیلم علمی تخیلی اما در اصل مراسم رویارویی با سایه هاست. ایستگاهی فضایی دور تا دور یک سیاره هوشمند، سیاره‌ای که وقتی واردش میشی با عمیق‌ترین زخم‌ها و گناهات روبرو میشی. سین ویو. چون سولاریس باعث میشه خاطره‌ها و ترس سرکوب شدت جسمیت پیدا بکنن. در واقع سولاریس یک لابیرنت زحلیه، معماری بسته و چرخشی ایستگاه مثل حلقه های زحله. زمان اینجا کش میاد، خاطره ها تکرار میشن، گناه ها و اشتباه ها دوباره زنده میشن و هیچ راه فراری هم نیست مگر اینکه بپذیری، ببخشی، بزرگ بشی. این سیاره نه تنها خاطرات ما رو زنده میکنه، زخم های بسته شده رو هم دوباره باز میکنه. دقیقاً معنای حضور زحل توی زندگی همین هستش. دردهایی که فکر کردی تموم شدن دوباره بیدار میشن تا بالاخره آدم بشی. تو زندگی زمینی هر بار به یک مانع تکراری یا همون آزمون زحل میرسی. همون شخصیت کریس وقتی با همسر از دست رفتش روبرو میشه، انگار با سایه خودش مقابله میکنه. زحل یعنی مجبوری با مسئولیت گذشته و احساس گناه به صلح برسی، وگرنه این چرخه تا ابد تکرار میشه. همه چیز حول معماری دایره‌ای ایستگاه فضایی که در واقع نماد حلقه زحل هست میچرخه. تو محکومی که از تجربه و بلوغ فرار کنی. با عمل نکردن به ندای وجدان کارت راه نمیفته، آزمونت عقب نمیفته، فقط تکرار میشه. ولی چرا باید این قضیه برامون مهم باشه؟ چون هر کدوم از ما دقیقاً جایی از مسیرمون با موج زحل سر و کله زدیم. مسئولیت هایی که نمیخوای قبول کنی ولی ناگزیری، رابطه ها یا کارهایی که بارها تکرار شده و هر بار هم داره زخم تازه میزنه. حس سردی یا سنگینی، حتی افسردگی و کم رنگ شدن امید، هر جایی که باید ریشت قوی‌تر، منطقی‌تر و عمیق‌تر رشد بکنه، زحل حاضر بوده. حتی درون بدن، میدان انرژیمون، تروسفیلد مثل حلقه های زحل میچرخه. همونجوری که دی ان ای یک مارپیچ سینوسیه، یعنی گناه یا همون موج، تو خودمون هم حک شده. پس راز ماجرا چیه؟ زحل همون انرژی که تا ته خط نمیذاره فرار کنی. هیچ راه میانبر معنوی یا حتی علمی برای فرار از آزمون زحلی وجود نداره. باید از حلقه های بسته رنج بگذری تا بلوغ، صلح و سرانجام به آزادی واقعی برسی. این آزمون در تمام اسطوره ها هست، در قالب مرگ و تولد دوباره، عبور از شب به تاریک روح، پذیرفتن مسئولیت. حتی تو فرهنگ ایرانی فیلمایی مثل گاو، جدایی نادر از سیمین یا داستان‌های شاهنامه همین چرخه آزمون و رهایی رو دارن نشون میدن. حالا تو
کجای زندگیت احساس میکنی با انرژی زحل سر و کار داری؟ آیا جلوی حرکتت دیوار هست یا احساس تکرار رو شکست میکنی؟ دوست داری بدونی چطور این انرژی رو بفهمی و باش کار کنی؟ نظر و تجربت رو توی کامنت ها بنویس. سوال داری درباره انرژی زحل یا حتی سولاریس؟ بپرس. اگه سوژه های مشابه یا رفرنس بصری سینمایی میخوای اعلام کن. ما فقط در گناه یا چالش زاده نشدیم، ما دعوت شدیم که استاد آزمونای خودمون باشیم. تا ویدیو بعدی، آسمون درونتو کشف